داداش یه لحظه وای میستی داشت دورت بگردم. امروز گفتم تو پارک کسی با شلوارک نره. امروز؟ آره امروز قدغنه، کلا همش قدغنه. داداش من هر روز دارم میام. آره میدونم هر روز میای، دیدم چند بار. خب ولی داداشم گفته کسی با شلوارک راه نره. داداشت چیه آقا؟ داداش من گنده اینجاست. خب ناراحت میشه با شلوارک. داداشت کدوم خریه؟ داداش درست صحبت کن. تو بابا اسکلم. یه دقیقه وایسا بیا اینجا، بیا اینجا. داداش یه لحظه تشریف بیارید شما. ایشون به من میگه اسکل، دوست دارم برم تو پارک با شلوارک. من چه خاکی به سرم بریزم الان؟ من مأمورم و معزوم. خب داداشم خب نه این حق منو بیشتر خورده. داداش من چی بیارم براش بپوشه بتونه بره؟ شلوارا چشم. شلوارک ندارم. یه دامن دارم. دامن بیارم. آقا دامن با بپوشیم. نمیشه. اگه میخوای بری یه دامن بپوش داداش. همینجا بپوش، همین شلوار بپوش. بپوش. نمیخوای بری تو هم. بپوش. اینم بپوش. بپوش. یه قشنگ. دامنت تو رجوع مادرت به اینجوری بیرون میامی تو زمه